أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران گرامی، الحمدلله که ما و شما از کتاب نحو 5 درس گرفتیم و امروز درس ششم را به سمع شما برادران و دوستان خواهم رسانید. درس ششم ما و شما درباره خفض است. ما و شما در درس‌های گذشته گرفتیم که علامت‌های اعراب 4 تا هست. یکم رفع است، دوم نصب است، سوم خفض است. حالا ما و شما در قسم سومی علامت اعراب قرار داریم. خب در اینجا میگوید که الکسرة والیاء والفتحة. پس در دوامش میگوید وللخفض 3 علامات. خفض میگوید 3 علامات دارد. اینجا شاید در نوشتن باشد غلطی چاپی شدگی است که این کلماتی که در اول آورده است که الکسرة والیاء والفتحة، این کلمه ها باید بعد از این دو نقطه که وللخفض 3 علامات هست باید بعد از این باشد. یعنی که طریق درست این عباره به این طریق است که وللخفض 3 علامات الکسرة والیاء والفتحة. این طور باید نوشته میشد، اما اینجا پیش قفا از حساب چاپ شاید شده است، پیش قفا شده است یا این مشکلی پیش آمده است. به هر صورت مشکل ندارد، درستش میکنیم. وللخفض 3 علامات میگه که خفض یا میشه جرش بگیم خفضش بگیم، جر و خفض درش یک معنا رو دارد. خفض میگه 3 علامت دارد. چطوره که ما گفته بودیم که رفع 4 علامت دارد، نصب 5 علامت دارد، میگه که خفض 3 علامت دارد. اکنون یک تا به یک تا این علامت ها رو بیان میکنه. یکمش میگه کسره هست، الکسرة، یکمش کسره هست. مثال میاریم برای کسره. مثلا میگوی که ذهبت الى المدرسة. مدرسة، این تی آخرش کسره شد، این مخفوض است یا مجرور است. علامت جرش میگوی کسره هست. مدرسة یکم. و دوم والیاء میگه که علامت خفضش یا می باشد. مثالش میگویی که ذهبت الى ابیک، یا قطعی می نویسی ابیک، یعنی رفتم به نزد پدرت، به پیش پدرت. ببینید الى ابی یا قطعی نویستیمش. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه پیش از ابی اله هست، حرف جاره، ابی مجرور است و علامت جرش چی است؟ یا است. به خاطر اینکه ابی از اسماء خمسه است. ما شما در رفع گرفته بودیم که اسماء خمسه علامت رفعش واو می شود، علامت نصبش الف می شود، علامت جرش، علامت خفضش اکنون یا می شده است. خوب دقت دهید. پس از این حساب در هر جایی که دیدید که اباک، ابوک، ابیک، فکر نکنید که اینها دیگر کلمه ها هستند. نه، اینها یک کلمه هستند، یک معنا رو دارن، فقط این علامت اعراب هست. یا مثلا اخاک، اخوک، اخیک، این هر چیز یک چیز است، فقط حالتهای اعرابیش فرق کرده است. و همینطور دیگر باقی مونده اسمای خمسه که در بالا گرفته بودیم در درس‌های گذشته. این دوم علامت خفض بوده است. سوم علامت خفض این فتحه می باشد. فتحه جاینشین از کسره می شود.
به مثل چی؟ به مثل میگوی که ذهبت الى مساجد، یا مثلا نام آسان ترک بیاریم، میگوی ذهبت الى احمد. ببینید احمد، الى حرف جاره است، احمد را باید احمدی بگیم، لیکن احمدی گفته نمیشد برای احمد، این غیر منصرف است که انشاءالله به تفصیل این را در همین کتاب نحو انشاءالله میخوانیم. از این حساب میگیم که ذهبت الى احمد، الى حرف جاره هست، حرف خفض، احمد اسم مجرور هست و علامت جرش فتحه می باشد نیابتا عن الكسره لانه ممنوع من الصرف. خب اکنون این سه علامت خفض بوده است، یکمش کسره، دویمش یا، سیومش فتحه. انا اکنون یک تا به یک تا حالا با تفصیل بیان میکند که یا اول کسره در چند جا علامت خفض می شود، یا در چند جا علامت خفض می شود و فتحه در چند جا علامت خفض می شود. میگوید که فاما الکسره، اما میگد کسره فتكون علامة للخفض في 3 مواضع. میگد که کسره علامت خفض می شود در 3 جا، در 3 مکان علامت خفض کسره می شود. یکمش فی الاسم المفرد المنصرفی، یکم در اسم مفرد، اسم مفرده که منصرف باشد. منصرف یعنی که تنوین قبول کند، یا منصرف برعکسی غیر منصرف است. منصرف ضدش می شود غیر منصرف، منصرف و غیر منصرف. منصرف فتحه و کسره و ضمه را قبول می کند و تنوین قبول می کند، اما غیر منصرف فتحه را قبول می کند، ضمه را قبول می کند، اما کسره را قبول نمی کند و تنوین را قبول نمی کند. یکم اسم مفردی منصرف بوده است. مثالش چی؟ مثالش مثلا کتاب، کتاب مثلا میگوی، مثلا میگوی یا قلم، كتبت بالقلم، كتبت بالقلم. ببین قلمی آخرش چی شد؟ کسره شد. برای چی؟ برای در اولش بی حرف جاره آمد، مجرور شد، علامت جرش کسره شد، برای اسم مفردی منصرف است. و مثل همین دیگر چیزا، مثلا کتاب، دفتر، یا مثلا فرس، رجل، همه اینها اسمای منصرف هستند، اسمای مفرد منصرف هستند. اینها علامت کسرشون چی می شود؟ علامت خفضشون کسره می شود. و جمعی التکسیر المنصرفی، و جمع التکسیر المنصرفی، دویم جایی ده که کسره علامت خفض می شود، این جمع تکسیر منصرف است. جمع تکسیر منصرف و مثل کتب یا اقلام، اینها جمع تکسیر هستند و منصرف هستند، غیر منصرف نیست. ببینید اسم مفرد منصرف داریم و اسم مفرد غیر منصرف داریم، دو قسم. و جمع تکسیر منصرف داریم و جمع تکسیر غیر منصرف داریم، با دو قسم شدین شم که اینها را به تفصیل اشاره در آینده میخونیم. حالا فقط اینها را در ذهنتون بگیرید. منصرف، جمع تکسیر منصرف مثل اقلام، کتب، رجال، اینها اسم های جمع تکسیر هستند، یعنی که وزنی مفردش شکستگی است. و حالا در این موضوع داخل نمیشیم زیرا که شرط شروط و قواعد خودش رو دارد. خب منصرف گفتیم
تنوین را قبول میکند، فتحه را قبول میکند، کسره را قبول میکند و ضمه را قبول میکند. 4 چیز قبول میکند. غیر منصرف باشد 2 چیز قبول میکند خلاص، فتحه، ضمه بس. 2 چیز دیگه را قبول نمیکند. اون چی بود؟ کسره و تنوین. و فی جمع المؤنث السالمی، در سیوم جایی که کسره علامت خفض می شود در جمع مؤنث سالم بوده است. جمع مؤنث سالم هر اسمی که با الف و ت جمع می شود. به مثلا مسلمتون جمعش کردیم چی میگیم؟ مسلماتون، الف ت آخرش ده. مثلا مؤمنتون جمعش کردیم چی میگیم؟ مؤمناتون. انا همین مسلماتون، مسلماتون، مؤمناتون، قانتاتون، صادقاتون، صالحاتون، همه اینها اسمهای جمع مؤنث سالم هستند. مؤنث سالم یعنی وزنش نشکسته است، فقط در آخرش 2 چیز همراه میکنیم خلاص. مسلمون، مسلمتون، تیره بگیر در بعد جای تیره الف بون، بعدش یا تی دیگر بون میشه جمع مؤنث سالم. مسلماتون وقتی وزنش که نشکست برام خود سالمش بگن، درست نشکست. مثالش مثلا در جمع مؤنث سالم یک تک مثال بیاریم. مثلا در اسم مفرد منصرف ده میتونم بگم که کتبت بالقلمی، یعنی نوشتم با قلم. و در جمع تکسیر منصرف ده میتونم مثال بیاریم که ذهبت الى الرجال، ذهبت الى الرجال. یا میتونم بگم سلمت على الرجال، رجالی. این جمع چید؟ تکسیر منصرف. و در جمع مؤنث سالم میتونم مثال بیاریم که سلمت على المسلمات، سلمت على المسلمات. پس اینها این 3 قسم می باشند. اینها را مثال هاش هم میتونید که از خود کنید. اکنون کسره خلاص شد. علامت یکمش. علامت دویمش یا بود. میگه که و اما الیاء، و اما حرف یا فتكون علامة للخفض في 3 مواضع. اما یا میگه علامت خفض است در 3 جا. خوب متوجه باشید. یا علامت خفض است، علامت کسر است، یا علامت جر هست در 3 جا. اون چی است؟ یکمش فی الاسماء الخمسه، در اسماء 5. مثلا ابوک، اخوک، حموک، فوک، ذو مالین در بالا گرفته بودیم. و فی التثنیه، در مثنا، مثلا کتابینی، مثلا کتابانی، فرسانی، رجلانی. این مثنا است. اگر که حالت جرش باشه میگیم کتابینی، رجلینی، فرسینی. والجمعی، و همچنین یا علامتی خفض میشه در جمع. کدام جمع؟ در جمع مذکر سالم. این رختون یادداشت کنید. والجمعی یعنی و جمع المذکر، والجمع المذکر السالمی، یعنی در جمع مذکر سالم. و جمع المذکر سالمی، در جمع مذکر سالم. در جمع مذکر سالم همچنین چی بوده است؟ حالتی جرش بیا بوده است. به مثل چی؟ مسلمین یا مؤمنین، صادقین، کاذبین، فاسقین. این همش حالتهای جر می باشد. اینها جمع مذکری سالم هستند. ما جمع مؤنث سالم داریم. جمع مؤنث سالم با الف و ت جمع می شود در آخرش. و جمع مذکر سالم داریم که در آخرش در حالت رفع واو و نون می شود. مثلا مسلمون، قانتون، کاذبون، صادقون. باز ما داریم جمع مذکر سالم که در حالت نصب و جر بیان می شود. مثلا مسلمین، کاتبین،
کاذبین، صادقین و مثل اینها. خب اکنون فهمیدیم که یا در سه جا باز علامتی چی میشده است؟ خفض میشده است، در اسماء خمسه و در تثنیه و در جمع مذکر سالم. مثال هاشون مثلا در اسماء خمسه میتونیم بگویید که ذهبت الى ابیک، الى اخیک. و در تثنیه میتونیم مثالش را بگویید که ذهبت الى الرجلین، الى الرجلین. در جمع مذکر سالم میتونید بگویید که ذهبت الى المسلمین. اکنون اینجا نازکی دیگرم اهمیت بدید. در آخر کلمه اگر نون، یعنی نون دیدیم، پیش از نون حرف یا باشد و پیش از حرف یا هر کلمه که هر حرفی که هست اگر کسره باشد جمع مذکر سالم هست. با مثل مسلمی میمنی که مسلمی نه، قانتی ترنی که قانتی نه، صادقین قاف اهمیت صادقین، اینها جمع مذکر سالم است. همین کلمه را همین طور بنویسید، در بالای همین پیش از یا بودگی کلمه فتحه بموند، نون کسره که میشود مثنی. مثلا که مسلمینی، قانتینی، صادقینی، این میشود مثنی. اکنون دقت بدید، اگر مسلمین بگیم جمع مذکر سالم است، مسلمین بگیم جمع این مثنی است، دو تا است. یا بگیم که مثلا صادقین صادقینی، کاذبین کاذبینی. اینها را همچنین دقت بدید که در نوشتن یک است، فقط حرکت مانی فرق میکند. اگر که حرکت به حرکت بنویسن، مثلا صادقین، میتونی صادقینش بخونی، میتونی صادقینش بخونی، حرکت خودت میمونی، هرش هم خوندن جایز است، لیکن وابسته به سیاق جمله میدونی اون مثنی است یا جمع. به هر صورت که این فرقیت رو در ذهنتون جا کنید. و آخرین علامت خفض این فتحه می باشد، سیم علامتش. میگه و اما الفتحه، اما فتحه که علامت جر می شود، علامت خفض می شود، فتكون علامة للخفض في الاسم الذي لا ينصرف. یعنی که فتحه علامت خفض است در اسمی که منصرف نمی شود، در اسمی لا ینصرف یا در اسمی غیر منصرف. ما اسمهای منصرف داریم گفتیم در بالا و اسمهای غیر منصرف داریم. غیر منصرف به مثل احمد. و برای که غیر منصرف است انشاءالله را با تفصیل میخونیم. حالا اون شرط ها و اون ضوابط و اون علامت هایی که دارد اونها رو در اینجا ذکر نمیکنیم، زیرا اینکه این درس خودش کفایه مون میکند امروزه اشته. مثلا مساجد، مساجد این غیر منصرف است. احمد غیر منصرف است. زینب غیر منصرف است. آمینه، عائشه، اینها غیر منصرف هستند. اینها را انشاءالله در آینده با تفصیل میخونیم. این بود درس امروزه ما و شما، علامت های اعراب که خفض بود و خفض چند علامت های دارد. تقسیم اعراب یکش خفض بود و خفض چند علامت ها دارد. پس اینها می باشد و در اینجا این درس رو به پایان میرسونم. درس ششم را تا درس هفتم یک و یک شما رو به الله تبارک و تعالی میسپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.